سوال 4 میگه مقدار m را طوری بیابید که معادله منهای mx رو به اضافه 4x به اضافه 1 مساوی 0 دارای ریشه مضاعف باشد. خب تا میگه دارای ریشه مضاعف باشد، من یادم میفته که وقتی ریشه مضاعف داره که دلتا من 0 باشه. خب میام ببینم دلتاش کی 0. من برای که دلتا رو تشخیص بدم اول باید آ رو پیدا کنم، ب رو پیدا کنم و س رو پیدا کنم. خب تو معادله من آ چیه؟ منهای ام، عددی که پیش x2 نشسته. بی من 4، سی من 1. خب آ ب و س رو دارم، دلتامو تشکیل میدم. دلتا مساویه ب2 منهای 4 آ 3. خب بی من 4 میشه 4 به توان 2 منهای مال خود فرمول میذارم، 4 مال خود فرمول میذارم، اینجا علامت ضرب رو میذارم. آی من منهای امه، دیدم باشه عدد منفی حتما باید داخل پرانتز باشه. ضرب در سی من 1. خب اولویت با توانه 4 تا 16 تا، اینجا اولویت با ضربه، منفی در منفی مثبت 4 ام. خب دلتا من باید 0 باشه، پس این دلتا مساوی 0 باشه. ام رو میخوام پیدا کنم، باید ام تنها باشه. میخوام ام تنها باشه، اول 16 رو میفرستم اونور، 16 بره اونور علامتش منفی میشه. بعد دوباره میخوام ام رو تنها کنم، باید طرفین رو به 4 تقسیم بکنم. پس ام من 4 به 4 میره، میشه منفی در مثبت منفی، 16 به 4 میشه 4. ام من میشه منهای 4.